بسم الله الرحمن الرحیم. در درس 16 الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. المنهج الصحیح. در این درس ما و شما المنهج الصحیح فی فقه الفروع. اینال ما و شما در درسای قبلی علامه ابن رجب حنبلی رحمه الله برای ما و شما اسلوب و روش و منهج درست فهم دین بیان میکنه. بیان کرد که مثلا در مسائل اعتقادی سلف صالح چه قسم چی داشتن، چه قسم سلف صالح در مسائل اعتقادی در ذات و صفات الله سبحانه و تعالی اکتفا به نصوص میکردن، به شکل توقیفی توقف میکردن، زیاد و کم نمیکردن در اعتقادات. و در مقابل منهج درست سلف صالح منهج دیگه که اینا منهج خلف بود و در مقابل اهل سنت اهل بدعت پیدا شدن. اینال اهل سنت کسانی که به عقیده سلف صالح هستند و ضد اهل سنت چی شد؟ اهل بدعت شد. اهل بدعت کسانی که اونا چی هستن؟ آمدن منهج سلف ترک کردن، از فلسفه و منطق یونانی ها علم کلام ساختن و به اساس علم کلام قواعد ساختن، قواعد کلامی که او قواعد خدا که به اساس عقل، منطق ارسطو و فلسفه یونانی ها از اونا گرفته بودن، از این قواعد ساخته بودن و این بالای اصول دین یعنی بالای آیات قرآن در مسائل ذات الله سبحانه و تعالی و صفات الله تطبیق کردن و بسیاری آیات قرآن و احادیث انکار کردن. و این فرقه هایی بودن که اکثریت از اونا بیخی از دایره ایمان خارج شدن، از دایره اسلام خارج شدن، به خاطر ازی که مثلا وقت جهمی ها آمدن کل آیات صفات انکار کردن، علما گفتن که این جهمی ها هیچ مسلمان نیستن. و باز کسایی که بعد از این آمدن مثلا قدریه آمدن تقدیر انکار کردن، علما گفتن که قدریه که اصلا اینا مجوس امت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته هست، یعنی مجوس است، اینا کافرای هستن که آمدن خدا در لباس امت اسلام زدن. بعد از این علامه ابن رجب حنبلی رحمه الله برای ما و شما در منهج فروعات آمدن، در مسائل فروعات دین یعنی در مسائل فقهی. یکی فقه چی است؟ فقه اکبر که اونا مشکلات پیدا کردن، یکی فقه اصغر که منظور فروعات هستن. در فقه فروعات اینال در فقه فروع منهج چی را گفت برای ما و شما که یکی منهج سلف صالح هست و یکی منهج کسایی هست که اینجا باز دید راستا هم مردم به دو بخش شدن. اینا در فقه فروع کسایی بودن که اونا اهل سنت بودن در چی خود؟ در اعتقادات خود. در اعتقادات خود اهل سنت هستن و با اهل سنت هیچ مشکل نداشتن و عقیدهشون عقیده اهل سنت بود. لکن در مسائل فروعات فقهی اینجا باز دو مدرسه جور شد، یکی مدرسه اهل حدیث و یکی مدرسه اهل رأی. مدرسه اهل رأی مدرسه بودن که اونا قواعد عقلی را جور کردن در فروعات نه در اصول. قواعد فقهی را فرعی را قواعد عقلی را جور کردن به نام قواعد عقلی و قواعد قیاسی، این را جور کردن و این را اساس قرار دادن. امی قواعدی که جور کردن باز آمدن نصوصی که در مورد فروعات میایه، در مورد نماز و روزه و حج و زکات و نکاح و طلاق و این مسئله میایه، باز ایره برمیگردن به مو قاعده چی خود؟ به مو قاعده عقلی فرعی. بنابراین اینا اهل رأی شدن. در مقابل از اینا اهل حدیث شد، کسایی که حدیث میگرفتن و میگفتن که نه این قواعدی که شما جور کردین این هم اشتباه هست، این هم غلط است، این هم درست نیست، این هم مطابق منهج سلف صالح نیست. بنابراین اینجا دو مدرسه ایجاد شد، مدرسه اهل رأی و دیگه مدرسه اهل حدیث. مدرسه اهل حدیث شافعی و مالکی و حنبلی بودن و مدرسه اهل رأی مدرسه احناف بود رحمهم الله جمیعا. اینال اینجا ای عالم وقتی که
در درس قبلی ما و شما منهج اهل رأی خوان و گفت که اینا در بدعت داخل شدن. بدعتشان چی بود؟ همین که قواعد عقلی قیاسی را از بعض آیات و احادیث گرفتن و این اساس قرار دادن و دیگه آیات و احادیث در روشنایی هذی چی کردن؟ سنجش میکردن و اگر کدام حدیث خاص در راستا می آمد، باز اون میگفتن که این مخالف قیاس است، مخالف قیاس است. مثلا یک مثالش مثلا در مسئله چی است؟ مثلا وقتی که یک طفلک، یکی دخترک است یکی بچه‌ک است، اگر باز یک کسی بچه‌ک بول میکنه و یا دخترک بول میکنه، در حدیث آمده است که اگر این دخترک بول میکنه ششتر شود، اما اگر از بچه‌ک است دیگه هم کم کم آب زده شود. این میره میگن که چرا این حدیثی که از بچه و دختر، از دختر ششتر شود، از بچه این قسم تنها ششتر نشود تو آب زده شده، این چی هسته؟ این میگن که مخالف چی هست؟ مخالف قیاس است، رد میکنن. متوجه هستن؟ و این قسم مثلا بعضی مسائل دیگه هست که باز شما در مسائل فقهی و گپا باز بیشتر میخوانن. اینال منهج درسته که در فقه فروع است چی هست؟ وقتی که انسان یک چیز را گفت، یک مرض را گفت، باید دوایش هم بده. حالا مثلا منهج از اونها رو گفت، حالا منهج درست. فاما یه عالم میگه فاما الائمه و فقها و اهل الحدیث، میگه هم امامان و فقهای اهل حدیث، چه امام شافعی بود یا امام مالک بود یا امام احمد ابن حنبل رحمهم الله یا دیگه اوزاعی یا دیگه علما بودن، فانهم یتبعون الحدیث الصحیح حیث کان. اونها حدیث صحیح میگیرن در هر مسئله که حدیث صحیح یافتن، مشخصا در اون مسئله امو حدیث صحیح میگیرن. کدام قاعده عقلی نیست که باز او حدیث بگیرن رد بکنن. اذا کان معمولا به عند الصحابه و من بعدهم او عند طائفه منهم، در صورتی که امو حدیث صحیح عمل شده باشه در بین الصحابه و کسانی که بعد از صحابه بودن، تابعین و تبع تابعین، یا در بین یک طایفه از اونا به مو حدیث صحیح عمل کرده باشه، یعنی حدیث صحیح. باز پسان میگه که مثلا چرا حدیث صحیح هست، بازور تو این شرط گذاشتی، باز میگه که مثلا امو حدیث صحیح هست، لکن باز اونجا کسایی که باز به او عمل نکرده، صحابه یا تابعین یا تبع تابعین، یا حدیث منسوخ است یا کدام مشکل دیگه هست که رو باز پسان در شرحش ما و شما میخونیم. فاما متفق السلف على ترکه فلا يجوز العمل به، اما آنچه را که سلف اتفاق کردن که ما اینمی حدیث صحیح هست لکن به این ترک کردن، باز عمل به او جایز نیست. لانه ما ترکوه الا على علم انه لا يعمل به، چرا اونا همین حدیث صحیح را ترک نکردن مگر به اساس علمی که داشتن که به او حدیث صحیح عمل نمیشه. یعنی چی هست؟ میایه شرحش. قال عمر بن عبدالعزیز خذوا من الرأی ما یوافق من کان قبلکم. او میگه شما از رأی و اجتهاد و نظر از کسایی که قبل از شما بود، از صحابه و تابعین و تبع تابعین، از اونا را بگید فانهم كانوا اعلم منکم، اونها از شما که عالمتر بودن. فاما من خالف عمل اهل المدینه، اما اگر کسی مخالف عمل اهل مدینه کرد، یعنی مثلا من الحدیث، یک حدیث میگه که حدیث یک چیزی را میگه و اهل مدینه که از مردم مدینه مخالف از عمل حدیث عمل کردن، یکی خب منهج سلف است، سلف این کار کردن. یکی مدینه منوره هست، در اینجا مثلا امامشان امام مالک است، اینا یک حدیث آمده هست صحیح هست، لکن عمل اهل مدینه را وقتی سهل میکنی که کل مردم مخالف از حدیث عمل میکنن. حالا شما چی میکنین؟ در این صورت فهذا کان مالک یرا الاخذ به عمل اهل مدینه. در این راستا امام مالک میگه که ما عمل اهل مدینه را میگیریم. عمل اهل مدینه میگه به خاطر از اینکه سعی کنن کل از اینا که عمل کردن، مثل که برشان میگفتن از یک نسل به نسل به شکل متواتر آمده، اینا یا که عمل کردن، این در مقابل او یک حدیثی که احادث آمده هست، یه عمل متواتر از اینا ایره میگیریم. ولی اکثر رو اخذوا بالحدیث، لکن اکثریت به حدیث گرفتن. اونا میگن که میشه همین اهل مدینه که هستن، کدام حاکم آمده در کدام موضوع، اما حاکم اینا را مجبور ساخته و سرشان امی حکم کرده و ای در بین از اینا رواج پیدا کردن. مهم چی است؟ نه اونا میگه که عمل
که میگیریم حدیث صحیح میگیریم. یذکر المؤلف المذهب الثاني وهم اهل الحديث من فقهائهم وعلمائهم. در اینجا مؤلف رحمه الله مذهب دومی رو ذکر میکنه که اونا اهل حدیث هستن، از فقهای اهل حدیث و علمایشان. و در اینجا چند موضوع رو میگه. موضوع اولش تعریف به اهل حدیث. اهل حدیث ما و شما بفهمیم که اهل حدیث وقتی که گفته میشه، بعضی کسا وقتی که آل اهل حدیث میگی که چه از فکر میکنه که والا اهل حدیث آل برآمده است، یک گروه نو پیدا هستن یا چطور هستن. نه خیر، اهل حدیث در او عصر تابعین وقتی که اهل رأی، مدرسه اهل رأی پیدا شد، در مقابلش این مدرسه دیگه که اینا قواعد از اینا رو نمی گرفتن، قواعد قیاسی و عقلیشان، بلکه احادیث عمل میکردن، پس اونا را اهل حدیث میگفتن. المراد بأئمة و فقهای اهل حدیث هم الذين تبعوا الحق بدلیله من الكتاب والسنه ولتتبعهم احاديث رسول الله صلی الله علیه و سلم للعمل بها و تقدیمها على كل قول. اینا عمل به قرآن و سنت میکردن و وقت احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک جای میگرفتن، این به هر قول و به هر رأی و به هر اجتهاد دیگر ترجیح میدادن. مثلا ما اینمی حدیث میگیریم، حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. فهم الطائفه المنصوره والفرقه الناجیه الثابته على ما كان. اینا طائفه منصوره هستن و فرقه ناجیه هستن که على ما كان عليه رسول و اصحابه صلی الله علیه و سلم ان شاء الله. قال شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله چی میگه؟ و ادنا خصلة في هؤلاء محبت القرآن والحدیث. میگه اصحاب حدیث که از یا اهل حدیث که است، ادنا ترین صفت از اینا چی هست؟ که اینا محبت با قرآن و حدیث دارن. والبحث محبت القرآن والحدیث والبحث عنهما. وقتی که به قرآن حدیث یا محبت زیاد دارن، زیاد وقتی که مسئله پیدا میشن در قرآن و در حدیث جواب از را جستجو میکنن. و عن معانیهما، و از معنای امی آیات و احادیث، و العمل بما علموه، و عمل کردن به آیات و احادیث، من موجبها عمل آنچه که فهمیدن از امو قرآن و از امو احادیث. و علی ابن مدینی چی میگه که در حدیث رسول لا تزال من طائفه من امتی ظاهرین الحق لا یضرهم من خالفهم. این حدیث میگه وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته است که یک طایفه از امت من میباشن که اینا اظهار حق میکنن و با اینا ضرر نمیرسن کسایی که مخالفت با این میکنن. در این باره میگه گفت، در این باره قال، میگه در این راستا قال گفت هم اهل الحدیث، اونا اهل حدیث هستن. علی ابن مدینی میگه که اینمی حدیث سر کی تطبیق میشن؟ سر اهل حدیث. والذین یتعهدون، اینا یا اهل حدیثی میکنن مطابقت میکنن، اگر مردم سرشان نام ها را میمانه، اگر مردم سرش توهینشان میکنن، اگر مردم تحقیر میکنن، اگر مردم بدگویی میکنن، اگر مردم حتی میکششان، باز هم اینا به اونمو منهج روش قرآن و سنت اینا ادامه میدن. فهم از سلف صالح. لکن با فهم سلف صالح چه قسمی را فهمیدن و چه قسم اجماع کردن و چه قسم اجتهاد کردن به این میرسن. قال هم اهل الحديث والذين يتعهدون مذاهب الرسول و يذبون عن العلم. اینا کسانی که به مذهب و روش رسول الله صلی الله علیه و سلم به روان هستند و از امو علم دفاع میکنن. موضوع دومی که در این مسئله ذکر شده، فاما الائمه و فقها و اهل حدیث فانهم يتبعون الحديث الصحيح حيث كان. اینجا گفته که اینا اهل حدیث چی هستن؟ اماما و فقهای اهل حدیث حدیث صحیح را تطبیق میکنن حیث کان، در هر جای پیدا بکنن. چه قسم؟ مثلا میگه شعبی رحمه الله میگه ما جاءكم به هؤلاء من اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم فخذوه و ما كان من رأيهم فاطرحوه في الحشر. امام شعبی رحمه الله میگه آن چیزی که از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده هست بگیرین. از اصحاب وقتی که اقوال آمده که میگه قال الله و قال الرسول بگیرین. و ما کان من رأیهم فاطرحوا، و آن چیزی که از آراء دیگران آمده هست که نظریات شخصی است او را در کنار بگذارین. و جابر بن زید میگه انهم یکتبون ما یسمعون منک. برای جابر بن زید گفتن که
مردم از تو چیزی را که میشنون نوشته میکنن. قال میگه ای گفت که انا لله و انا الیه راجعون، مثل که برش یک مصیبت گفته شده باشه که هر چیزی از من نوشته میکنن. یکتبونه و انا ارجع عنه غدا، چرا از من نوشته میکنن؟ همین سخنی را که من گفتم یا اجتهاد کردیم فردا از من میگذرم، شما نوشته نکنین. نوشته کنین آنچه که در قرآن است، آنچه که در احادیث است، آنچه که اجماع است، سر از او زیاد تاکید کنین. یک اجتهاد، یک نظر شخصی مرا نوشته نکنین. قال مالک ابن انس رحمه الله میگه انما انا بشر، ما بشر هستم. سعی امام اهل سنت است، بسته مذهب مالکی ها را این رهبرش است. لکن چی میگه؟ میگه انما انا بشر اخطئ و اصیب، ما بشر هستم، خطا میکنم و در یگان جای اجتهاد ما خطا میشه، در یگان جای اجتهاد ما صواب هست، ضد خطا هست. فانظروا الى قولی، بس همین سخن مرا ببینید. فکل ما وافق الکتاب و السنه فخذوا به، این ببینید آنچه که در قرآن و سنت هست او رو بگیرید. یعنی اقوال مرا در روشنایی قرآن و سنت ببینید، هر قول من موافقت با قرآن و سنت داره بگیرینش. و ما لم يوافق الكتاب و السنه فاتركوها، اگر کدام سخنی ما گفتیم که موافق به قرآن و سنت نیست ترکش بکنیم. ببین این علما و فقهای بزرگ با اخلاصی که اینا دارن چی میکنن؟ اجتهاد میکنن در مسائلی که اجتهاد کردن، که جای اجتهاد بودن یا در فهم یک نص اجتهاد کردن، لکن بیان میکنن که باز هم شما ایره خوب تحقیق بکنین که اگر مطابق قرآن و سنت بود قول مرا بگیرین، اجتهاد مرا، نظر مرا بگیرین، در صورت که مخالف از بود رو ترک بکنین. این اخلاص بسیار بزرگ از علمای سلف نشان میده. و حتی هارون رشید وقتی که از چی را برسان میکنه، امی مالک ابن انس کسی است که کتاب موطأ در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم این تألیف کرده. این حال وقتی که کتاب موطأ خود تألیف کرده و اینجا مثلا بسیار کتاب و مرجع خوب را در او وقت برای امت رسول الله صلی الله علیه و سلم تقدیم کرد و کتاب ازی بسیار شهرت پیدا کرد و کتاب ازی دیگه بسیار کتاب بزرگی هست که در حدیث یعنی انوس دیگه محدثین مثل بخاری و مسلم یا پسان باز آمدن نامدن دیگه. این زمان مالک ابن انس رحمه الله هست دیگه. در این وقت امام مالک وقتی که هارون رشید میگه که خلیفه مسلمان است رحمه الله، برای مالک ابن انس رحمه الله میگه که من میخوایم این کتاب موطأ تو را در کل سرزمین اسلام که مثلا در زمان هارون رشید 3 قاره بود در دنیا، در 3 قاره جاهایی که اسلام نشر شده بود، قاره اروپا، قاره آسیا، قاره افریقا، در کلش همین کتاب تو را بگویم که این کتاب رسمی هست و فقه ازی بگیرین و حدیث ازی بگیرین و این امر امیر المؤمنین است. امام مالک بن انس رحمه الله میگه که لا تفعل یا امیر المؤمنین، یا امیر المؤمنین این کارو نکن. چرا؟ میگه به خاطر ازی که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم در شهرهای مختلف تیت شدن رفتن هر جای و اینجا مردم از اینا بسیار احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفتن. ما خود تنها احادیثی که در مدینه منوره هست یا در حجاز در این منطقه است که برای من رسیده هست، ما اینو در جمع آوری کردیم. اینا رو کسای دیگه که مثلا در ماوراء النهر رفتن، در خراسان رفتن، در شام رفتن، در مصر رفتن، در اینجا بسیار احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بگذار که دیگه علما بیاین و دیگه احادیث هم جمع شود و کل از این مردم عمل بکنن. حالا مثلا مردم در عراق مثلا احادیث از عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه را میگیرن، از دیگه صحابه را میگیرن و او حدیث مثلا ما در کتاب خود نگرفتیم چون ما از اینجا نگرفتیم، پس این حال او حدیث باید ترک شود؟ نه، بگذار که کل احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم عمل شود. این اخلاص و تقوای از اونا را نشان میده. و امام ابو حنیفه نعمان بن ثابت رحمه الله میگفت که اذا صح الحدیث فهو مذهبی. خلاص حدیث صحیح مذهب ما هست. یعنی حدیث صحیح طبعا حدیثی که مثلا منسوخ نشده باشه و او پیشرفت باز ما شما پسان میخوانیم که در بعض احادیث صحیح و او عمل سلف نکردن یعنی معمول بهی نیست. و غیر از او وقتی که حدیث صحیح در راست آمد، اینمی مذهب ما است. یعنی مذهب ما رد کردن احادیث نیست. پس مذهب ما هی است که وقتی حدیث صحیح آمد و حدیث صحیح عمل بکنین. خب اگر عمل کردین باز ابن عابدین حنفی میگه که
اگر یک مثلا یک فقیه یا عالم یا مجتهد که میای و حدیث صحیح میگیره و به این حدیث صحیح بر مردم بیان میکنه و این به این حدیث مردم عمل میکنه، اینا را حتی از مذهب خارج نمیکنه، از مذهب ما میگه خارج نمیشه. یعنی عالم فقیه میایه، محدث است، حدیث شناس است و میگه که این حدیث صحیح است و قابل عمل است و دیگر میایه به اساس امی قول عظیم به حدیث صحیحی که ثابت هست عمل میکنه. به چی عمل کرد؟ به قول امام ابو حنیفه رحمه الله عمل کرد که اذا صح الحديث فهو مذهب، این مذهب ما هست، این مذهب ما هست که حدیث صحیح باید عمل شود. یعنی مثلا امام صاحب وقتی برش یا حدیث نرسیده یا یک حدیث رسیده و حدیث مثلا در سندش مشکل داشته یا در متنش مشکل داشته، در حدیث مثلا به شکل صحیح برش نرسیده، اجتهاد کرده. خب آل یک حدیث آورده شد و او احادیث آورده شد که حدیث صحیح این راستا هست، این حال میگه که اذا صح الحدیث فهو مذهبی. ببینید تقوای از اونا و اخلاص از اونا را که تا چی اندازه بود که هیچ وقتی نمیگفتن که نه قول مرا کمیره که من گفتم خلاص دیگه اگر حدیث صحیح هم آمد این شما قبول نکنین. قال و همچنین امام ابو حنیفه میگه من رد حدیث رسول الله فهو على شفا هلكه. میگه کسی که حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم رد بکنه این در کنار هلاکت است، این هلاک میشه. این اگر هر کس به می اقوال از اینا عمل بکنه خلاص نه اختلاف میمونه، نه جنجال میمونه، نه مشکلات میمونه. چی میگه باز؟ میگه هذه عقیدتنا، میگه نمی عقیده ما هست که حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم رد نمیشه و منهجنا ای منهج ما هست، ندعو الیه به طرف همین ما دعوت میکنیم و نرى انه لا صلاح للجهاد الا به. میگه حتی میگیم که صلاح برای جهاد هم نیست مگر که به اینمی منهج تو روان باشی، مع اخلاص التوحید و متابعت رسول الله صلی الله علیه و سلم. به امرای اخلاص به الله داشته باشی، متابعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم داشته باشی، او وقت باز تو جهاد میکنی و به منهج سلف صالح میری، باز او وقت بر تو هم جهاد تأثیر میکنه، هم عبادت تو، هم عمل تو، همه چیز. امام شافعی رحمه الله چی میگه؟ میگه اجمع المسلمون على ان من استبان له سنة عن رسول الله صلی الله علیه و سلم لم يحل له ان يدعها لقول احد. امام شافعی رحمه الله میگه که برای کسی معلوم شد سنتی از سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم بر از او حلال نیست، جایز نیست که به خاطر سخن فلان شخص، فلان امام، فلان او سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم ترک شود. در صورت که برای تو آمد و صحیح هست و قاطع آمد و علما برای تو گفتن، کسایی که متخصص حدیث هستن، حدیث شناس هستن، فقیه هستن، برای تو گفتن که حدیث صحیح هست و درست است، این حال وقتی که بر تو رسید باز دیگه سخن دیگه کسی دیگه باید او رو ترک نکنی. و قال الشافعی رحمه الله، همچنین امام شافعی صاحب میگه متى سمعتني حدثت بحديث عن رسول الله صلی الله علیه و سلم صحیحا فلم آخذ به. اگر میگه کدام وقتی دیدی که من حدیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم براتون گفتم و بازور من نگرفتم، عمل نکردم، فانا اشهدکم ان عقلی قد ذهب، باز من براتون شهادت میدم که در اون وقت من دیگه دیوانه شدم، دیوانه هستم، عقل من رفته هست. ببینید اخلاص از علما را و به خاطر از که احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، به شهادت الله احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم وحی است. این حال تو وحی که از جانب الله هست، این با نظر شخصی یا اجتهاد شخصی یک عالم میخیزی ترک میکنی، اینجا مشکل هست. از خاطر امام شافعی رحمه الله میگه اگر باز من حدیث صحیح براتون گفتم و باز نگرفتم و این معنی که من دیوانه هستم. و قال امی قسم شافعی رحمه الله میگه کل ما قلت و کان عن النبی صلی الله علیه و سلم خلاف قولی مما یصح فحدیث النبی اولا. میگه هر چیزی که من بر شما گفتم و مخالف سخن ما حدیثی از رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه
پس حدیث نبی صلی الله علیه و سلم در اولویت قرار داره. ولا تقلدونی، اینجا از من باز تقلید نکنید که نگویید که من مقلد شافعی هستم و امام شافعی این تو گفته هستی، حدیث صحیح بگیرین، تقلید مرا نکنین. و سئل الشافعی فی مسئله افتى فيها رسول الله صلی الله علیه و سلم بکذا. رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک مسئله حکم کرده که اینی حکم از این مسئله اینی قسم است. فقال السائل فما تقول انت؟ میگه برای امام شافعی گفت که خب این رسول الله صلی الله علیه و سلم در این مسئله این تو گفته است، تو چی میگی؟ فغضب اشد الغضب. امام شافعی رحمه الله میگه بسیار غضبناک شد و قال للسائل، برای سوال کننده گفت اترانی فی بیعت، آیا تو من در عبادتگاه یهود میبینی؟ من یهودی است. اترانی فی کنیسه، آیا تو من در معبد نصرانی ها در کلیسا میبینی؟ من نصرانی هستم که بخیزم بگویم که رسول الله تو گفته صلی الله علیه و سلم قول من این است. اترا علی وسط زنارا، آیا در کمر من امو کمربند مجوسی ها را دیدی که من مجوسی هستم که مخالفت رسول الله را بکنم صلی الله علیه و سلم؟ اقول قال رسول الله صلی الله علیه و سلم و تقول ما تقول انت. میگه من میگم که رسول الله صلی الله علیه و سلم این قسم میگه و تو برای من میگی تو چی میگی؟ ای هل تظن انی اذکر فتوى النبی صلی الله علیه و سلم و اخالفها؟ تو به این فکر هستی که یعنی من فتوای رسول الله صلی الله علیه و سلم و قول رسول الله صلی الله علیه و سلم میگیرم و اخالفها، با این مخالفت میکنم؟ مرا یهود فکر کردی؟ مرا نصرانی فکر کردی؟ مرا مجوسی و آتش پرست فکر کردی؟ به این اندازه علما به احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم اینا چی داشتن؟ به این احادیث اینا یقین داشتن، باور داشتن و احترام داشتن و اعتماد داشتن، به خاطر ازی که الله سبحانه و تعالی میگه و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. او از دل خود نطق نمیکنه رسول الله صلی الله علیه و سلم، بل از او وحی میاد. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک مسئله یک حکم گفته است، از دل خود نگفته است. الله متعال میگه ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. میگه اگر یک کلمه هم پیغمبر بالای ما زیاد بکنه تقول، یعنی سخن گفتن بر الله، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از صفایش بیان میکنه، پاکیش بیان میکنه، عصمتش بیان میکنه، که اگر یک سخن هم میگفت یعنی فرضاً ما از دست راستش میگرفتیم و شارق و رگهای شکم و گردنش برش قطع میکردیم. از این خاطر رسول الله صلی الله علیه و سلم و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. از این خاطر علمای اسلام امام ابو حنیفه چی میگه؟ اذا صح الحديث فهو مذهبی. ما تسلیم است به احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. وقتی حدیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد، این مذهب ما هست. و امی قسم امام شافعی رحمه الله و امام احمد بن حنبل و دیگه علما در این راستا این احادیث را بیان میکنند. و قال ابو ثور لما ورد الشافعی العراق جاءني حسین الکرابیسی. میگه ابو ثور یک عالم است، میگه وقتی که امام شافعی به عراق آمد، یک شخص دیگه حسین کرابیسی نام داشت و کان یختلف معی الى اصحاب ری. میگه امرای من هر دوی ما اصحاب ری یا به اهل ری، مذهب اهل ری میرفتیم. فقال قد ورد رجل من اصحاب الحديث يتفقه. میگه برای من گفت که یکی از اصحاب حدیث، از اهل حدیث، یک عالم است، یعنی امام محمد ابن ادریس شافعی که این فقیه است، آمده است. فقم بنا نسخر به، که گردوی ما بریم ایره مسخره بسازیم. ایسیاد حدیث میگه ایره مسخره بسازیم میشن. فقم تو و ذهبنا، این عالم میگه ما و امی شخص دیگه میگه رفتیم پیشه، حتی دخلنا علیه، تا که پیش ازی رفتیم. فسأله الحسین عن مسئله. امی حسین از پیش ازی یک مسئله را پرسان کرد. حسین کرابیسی این میگه امی حسین کرابیسی از امام شافعی رحمه الله یک مسئله را پرسان کرد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه که اگه مسئله را بگه باز ما سرش خندی بکنیم که این مسئله است. فلم یزل الشافعی، میگه اما تو دوامدار امام شافعی رحمه الله میگه قال الله و قال رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی اظلم علینا البیت. میگه این گفته میرفت که قال الله و قال رسول الله. در این مثلا
آیات قرآن ذکر میکرد. الله گفته، الله تو گفته، الله تو گفته و رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه وقتی که گفت حتی اظلم علینا البیت، تو میگه اقدر آیات قرآن و احادیث ذکر کرد که سر ما اتاق تاریک ساخت، یعنی راه ما دیگه بند شد، دیگه هیچ راه نداشتیم. فترکنا بدعتنا و اتبعناه، ما بدعت خود ترک کردیم که زیاد به اقوال عقلی میگفتیم، این بدعت عقلی را ترک کردیم و این منهج عقلی را ترک کردیم و متابعت کردیم از چی؟ از رسول الله صلی الله علیه و سلم. قال الشافعی متى عرفت رسول الله صلی الله علیه و سلم، خب این رو بیشتر آمد فانا اشهدكم ان عقلی قد ذهب. الموضوع الثالث متابعة الحديث الصحيح المعمول به عند السلف. إذا إن شاء الله ما شما بعد از تفریم خانیم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.